سلام، به بانک فیلم خوش اومدید. اینجا جاییه که نبض سینمای روز دنیا رو تو دست داریم. فرقی نمیکنه دنبال جدیدترین اکرانهای هالیوود باشید یا جواهرات پنهان سینمای اروپا و آسیا. از بلاکباسترهای پرفروش گرفته تا فیلمهای مستقل، خاص و بحث برانگیز، ما همه رو زیر ذره بین میبریم. با ما همراه باشید تا هر روز یک اثر متفاوت از دنیای سینما رو کشف کنیم. ممنون که با لایک، کامنت و سابسکرایب کردن کانال از ما حمایت میکنید. امروز میخواییم درباره یه فیلم ترسناک جدید صحبت کنیم که قراره حسابی دلهره به جونتون بندازه. اگه از فیلم‌های ترسناکی که فقط جامپ اسکر دارن خسته شدید، این فیلم شاید چیزی باشه که دنبالش میگردید. فیلم Bring Her Back جدیدترین اثر برادران فیلیپو هست، همون کارگردانای با استعداد فیلم تاک تو می که سال پیش ترکوند و رکورد پرفروشترین فیلم ترسناک A24 رو زدن. تو این فیلم هم نشون میدن که این دوتا برادر تو ژانر وحشت استادن و بلدن چطور با اعصاب آدم بازی کنن. این فیلم با حضور بازیگرای مطرحی مثل سالی هاکینز که قبلا تو فیلم‌های فوق‌العاده‌ای مثل شیپ آف وادر، همون شکل آب، و پدینگتون دیدیمش، و البته سوراوان که یه استعداد نوظهوره قراره یه تجربه به یاد موندنی رو برامون رقم بزنه. Bring Her Back قراره شما رو به اعماق تاریکی‌های روان انسان بکشونه، جایی که مرز بین واقعیت و توهم محو میشه. فیلمسازا طوری داستان رو پیش میبرن که شما مدام حدس بزنید چی داره اتفاق میفته و هیچ وقت از شوک صحنه‌ها رها نشید. بعضی نقدا این فیلم رو با آثار دیوید لینچ مثل بلو ولوت یعنی مخمل آبی مقایسه کردن. پس اگه دنبال یه تجربه سینمایی متفاوت و پر از آدرنالین هستید، تا آخر این ویدیو با من همراه باشید تا بیشتر درباره‌اش صحبت کنیم. Listen. I lost his family just like you guys. Needed someone that could give him special care. خب بریم سراغ داستان از جایی شروع میشه که دوتا خواهر و برادر نوجوان، اندی که 17 سالشه و خواهر ناتنیش پایپر که مشکل بینایی داره، پدرشون رو مرده تو حموم پیدا میکنن. بعد از این اتفاق اونا رو میفرستن تا با یه روان درمانگر سابق به اسم لورا زندگی کنن. لورا یه شخصیت عجیب و غریبیه و یه پسر لال به اسم اولیور رو هم به سرپرستی گرفته و خودش هم یه دختر به اسم کتی داشته که مثل پایپر نابینا بوده و توی استخر خونه غرق شده. همین اول کار رفتارای لورا و سکوت عجیب اولیور اندی رو حسابی کلافه و مشکوک میکنه. لورا شروع میکنه به تضعیف روحیه اندی و هی بهش القا میکنه که اون از پس مراقبت از خواهرش بر نمیاد. توی مراسم خاکسپاری پدرشون، لورا به اندی میگه که طبق یه رسم قدیمی باید لبهای پدرش رو ببوسه. بعد از مراسم هم یه مقدار از موهای پدر رو میدزده و به اندی میگه که بعضیا باور دارن روح یه مدت بعد از مرگ توی بدن میمونه. روز بعد اندی تلاش میکنه با اولیور ارتباط برقرار کنه. چون اولیور نمیتونه صحبت کنه، بهش یه دفتر و قلم میده که باهاش حرف بزنه و در ازای نوشتن به اون میوه پیشنهاد میده. اولیور چیزی مینویسه و بعد با وحشیگری شروع میکنه به جویدن چاقویی که اندی باهاش خربزه قاچ کرده بود. اندی با وحشت میبینه که اولیور روی دفترچه کلمه برد رو نوشته. وقتی اندی میخواد اولیور رو از محدوده خونه ببره بیرون که کمک بگیره، اولیور شروع به تشنج و جیغ زدن میکنه و برای اولین بار حرف میزنه و میگه کمکم کن. لورا که میرسه اولیور رو میبره و با حرکاتی چرخشی و مرموزی سرش رو ماساژ میده و در یه صحنه عجیبی بهش موی پدر مرده اندی رو میخورونه. بعد دوباره اون به حالت لال بودنش برمیگرده. اون شب اندی میخواد دوش بگیره اما اولیور مزاحمش میشه و اندی توهم میزنه که اولیور روح پدرشه که بهش هشدار میده اون توی بارون میمیره. اندی از شوک لیز میخوره و سرش ضربه میخوره و توی بیمارستان به هوش میاد. از اینجا به بعد اسپویله.
اگه نمیخواین بدونید چی میشه از نوار پایین برید روی بخش بدون اسپویل. Does he look like Andy? He's a beautiful boy. خب اگه هنوز اینجا هستید یعنی آماده اید که بفهمیم لورا چه نقشه شیطانی تو سرش داره. وقتی اندی توی بیمارستان بستری میشه لورا نقشه اصلیش رو میکنه. اون جسد دختر کتی رو هنوز نگه داشته و میخواد با استفاده از الیور و یک آیین شیطانی روح دخترش رو برگردونه. اما برای این کار باید پایپر رو هم همونطور که کتی مرده در یک شب بارونی غرق کنه. لورا که جسد دختر خودش کتی رو هنوز توی یه فریزر قفل شده توی انباری نگه داشته، پایپر رو میبره توی همون انباری و لباسای کتی رو تنش میکنه. لورا این شیطان رو از طریق یه مراسم احضار روح آماتور با استفاده از یه نوار VHS روسی احضار کرده و یاد گرفته که میشه با کمک تاری روح مرده رو به بدن جدید برگردوند. اما شرطش اینه که اون فرد باید دقیقاً همونطور بمیره که نفر اصلی مرده. یعنی پایپر باید توی بارون غرق بشه، درست مثل کتی. این مراسم نیاز به یه میزبان جن زده داره که همون الیوره که توسط یه شیطان به اسم تاری تسخیر شده. یعنی لورا میخواد پایپر رو توی یه بارون شدید توی استخر غرق کنه تا مثل کتی بمیره، اما هنوز منتظر لحظه مناسبه، در حالی که تاری هر لحظه بیقرارتر و گرسنه‌تر میشه. الیور که زیر سلطه اون موجود شیطانیه لحظه به لحظه از کنترل خارج تر میشه. آتش موجود درونش باعث میشه به رفتارهای وحشیانه بیفته. خونه را به هم میریزه، به لورا حمله میکنه و بدنش رو گاز میگیره و شروع میکنه حتی به خوردن تن خودش. بعد از اینکه اندی از بیمارستان برمیگرده، لورا رفتارهای عجیبش رو ادامه میده و حتی به پایپر آسیب میزنه و تقصیر رو گردن اندی میندازه. اندی که دیگه طاقت نمیاره از خونه میره و دنبال کمک میگرده. اینجا سراغ مددکار اجتماعی وندی میره و با مدارکی که پیدا کرده ثابت میکنه الیور در واقع بچه گمشده‌ایه به اسم کانر برد. وندی قبول میکنه همراه اندی برگرده و اوضاع رو بررسی کنه. اما زمانی که برمیگردن خیلی دیر شده. الیور اون لحظه مشغول خوردن بقایای جسد کتیه. وندی وحشت زده میشه و همه چی رو میفهمه، ولی لورا در یک حرکت دیوانه‌وار با ماشینش به اندی و وندی میزنه. وندی همونجا کشته میشه و اندی زخمی و نیمه جان روی زمین میافته. لورا که کاملا به مرحله آخر نقشه رسیده، اندی رو در یک چاله پر از آب بارانی خفه میکنه. لورا پایپر رو به خونه میاره. الیور که حالا مقداری از گوشت اندی رو خورده با صدای اندی با پایپر حرف میزنه تا اون رو فریب بده. پایپر شک میکنه، خودش رو توی حموم حبس میکنه و جسد اندی رو پیدا میکنه. لارا در رو میشکنه و مراسم رو برای پایپر توضیح میده. پایپر سعی میکنه فرار کنه اما بیهوش میشه. لورا اون رو تا استخر میبره و شروع به غرق کردنش میکنه. وقتی پایپر در حال خفگیه با تمام وجود فریاد میزنه مامان. این کلمه باعث میشه لورا برای چند ثانیه بشکنه. تمام حس مادری گم شدش فوران میکنه. دست از غرق کردن پایپر بر میداره و اون موفق میشه فرار کنه و خودش رو به جاده برسونه و توسط یه زوجی که اونجا رد میشدن نجات پیدا میکنه. بعد از فرار پایپر تاری از بدن الیور جدا میشه و او بیهوش روی زمین میافته. لورا که حسابی پشیمون شده جسد نیمه خورده کتی رو بغل میکنه و خودش رو توی استخر میندازه، در حالی که پلیس ها اونو محاصره کردن. نقدا برای این فیلم به شدت مثبت بودن و خیلی ها این فیلم رو ترسناکترین فیلم سال تو ژانر وحشت دونستن. نمره های فیلم توی سایت های روتن تومیتوز و متاکریتیک خیلی بالا بود و اکثر منتقدا ازش استقبال کردن. او را برگردان رو یه اثر دلهرآور استادانه توی ژانر وحشت توصیف کردن و گفتن که این فیلم جایگاه فیلیپوها رو به عنوان استادهای جدید ژانر وحشت تثبیت میکنه. بازی سالی هاکینز در نقش لورا یکی از نقاط قوت اصلی فیلمه. اون تونسته یه شخصیت کاملا دیوانه و این حال آسیب پذیر رو به تصویر بکشه که واقعا ترسناک و آزاردهنده است. همه بدون استثنا از بازی سالی هاکینز تعریف کردن. خیلی‌ها میگفتن این یکی از بهترین بازی‌های سال 2025 و حتی یکی از بهترین نقش آفرین‌ها توی فیلم‌های ترسناک سال‌های اخیر بوده.
برادرای فیلیپو با تاکتومین نشون دادن که استاد خلق وحشت روانشناسی هستند و توی این فیلم هم نشون میدن که تو خلق وحشت یه استعداد شیطانی دارن و از ترس‌های روانی، چندشاور و لحظات متنفر کننده به خوبی استفاده میکنن. Bring Her Back یه تجربه سینمایی عمیق و آزاردهنده است که قطعاً برای هر کسی مناسب نیست. اگه دنبال یه فیلم ترسناک صرفاً برای سرگرمی میگردید، شاید فیلم مناسبی نباشه. اما اگه از اون دست آدمایی هستید که دنبال فیلم‌های ترسناک معناگرا با لایه‌های روانشناختی عمیق هستید، حتما این فیلمو ببینید. Did I do it right? در بانک فیلم ما همیشه در حال کاوشیم تا بهترین و جدیدترین فیلم‌ها و سریال‌ها رو بهتون معرفی کنیم. از آثار تحسین شده جشنواره‌ای گرفته تا داستان‌های نفسگیر که بر اساس اتفاقات واقعی ساخته شدن. اگه دوست دارید همیشه از تازه‌های سینما با خبر باشید و هیچ فیلم خوبی رو از دست ندید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید. اگه فیلم خاصی مد نظرتونه یا ژانر خاصی رو بیشتر میپسندید، توی کامنت ها به همون بگید تا در آینده سراغشون بریم. برای ارتباط بیشتر و ارائه پیشنهاداتتون میتونید به کانال تلگرام یا ایمیلی که در بخش توضیحات هست پیام بدید. با بانک فیلم همیشه آماده دیدن بهترین های سینما باشید.